15 کس در چیز فهرست عمومی یعنی رویخط عمومی 15 نفره پیشنهاد کرده. از اینا 7 نفر مبلغشون رو یافتن. اینجا گرم است و دیگر چیزها که برای مردم دیهات اونا اصلا معلم هستند و چی هستند، اونا اینقدر درآمد ندارد، اونها از این سبب دست کشید. 7 نفر در این بود و 5 نفر دیگر در اکروگای علایده انتخاب بود. ما فکر میکنیم که یگو مشکل نیست که از اینا 5-6 نفر یا ممکن 7 نفر هم انتخاب شوند برای تاسیس دادن فراکسی پارتی کمونیستی تاجیکستان. شما تصور کنید که یک نفر میخواهد 7 دقیقه گپ بزنه. مثال من در 7 دقیقه چی را پیشنهاد میکنم؟ وقتی که فراکسی هست اونجا 5-6 نفر است، 7 دقیقه یک نفر، 7 دقیقه دوم، بعد او درست بفهمو می شود و او قابل قبول می شود. همین سبب همین فراکسی دیگر معنی هم نداره. از نام شخص گپ زدن این یک سطح است، سطح پست است. از نام فراکسی پیشنهاد کردن سطح دیگر، سطح بلندی که جهان کشورهای دموکراتی اون را اعتراف کردن. همین. از مقدار عموم حزبی چند فایز به نظرتون یک تقریبا امید دارید که به دست بیارید استاد؟ شود 5-6 تاش میگذره اگر و مگر اگر نباشد. شما میدونید این تجربه تلخ هم دارید، لیکن به هر حال امیدوار هستیم که ما فراکسی تاسیس خواهیم داد. یعنی این چند فایز میشه استاد تقریبا؟ اگر فایزش مهم نیست. 5-6 نفر که شد فراکسی، 5 نفر فراکسی فقط، 4 نفر که شد فراکسی برهم میخورد نیست. 6 نفر باشد اگر یک کس وظیفه بالاتر دولتی پیشنهاد شود فراکسی برهم نمیخورد. برای میماند که 5-6 اگر خوبتر اگر 7 نفر باشد خود دیگر توکل به خدا.